بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن عرض سلام خدمت شما عزیزان و بینندگان با آرزوی خوشبختی، سعادت، آرامش، رفاه، آزادی، امنیت و دوری از خرافات و شرک و بردگی و نوکری در برابر دیگران. بله، در برنامه دیگر از برنامه‌های تلنگر در خدمت شما هستیم و به موضوعی که می‌خوایم بپردازیم شاید بارها و بارها شنیدید، اما یک کمی منسجم‌تر می‌خوام به این موضوع نگاه بکنیم. اگر دوستان بتونن این کلیپ رو آماده بکنن، کلیپ کوتاهیه که در فضای اجتماعی برای من یکی از بینندگان فرستاده بود و میگفت که ببینید که کودکان خودشون رو این پیروان آخوندها چجوری تربیت میکنن و این سبب شده که آقای ستار، اسمشون یادم رفت، که از فعالان در بخش خدمات و خیرات و صفحه اجتماعی هست، واکنش به خرج بده. حالا ببخشید من اسمشون یادم رفت. و این میگفت باعث نگرانی ما میشه، وقت به ویژه ما جوانها، به ویژه ما مردم، حالا میگه صحبت میکنیم تو خونه ها این ور اون ور که چرا آقا این اتفاقا میفته، چرا با وجود اینکه میبینن اختلاف تفرقه با نفرت آغاز میشه و این ممکنه حتی به موارد خطرناکتر منجر بشه. میبینیم که در کردستان چه خونهایی یعنی بدون هیچ بهانه ریخته میشه. در بلوچستان یعنی من سایت حالوش رو نگاه میکردم، 2 روز ذهنم پریشون شده، همش کشتار توسط نیروی انتظامی، سوخبران، مردم. اصلا نمیتونستم ذهن خودم رو جمع بکنم که چرا این اتفاق میفته. بله، این دوستی که اشاره میکنه و این کلیپ رو فرستاده، حالا من اگر بتونم پیدا بکنم، اشاره به این میکنه که این کاربر در فضای اجتماعی حالا اینقدر زیاده، حالا مهم نیست، اسم مهم نیست، ولی میدونم اسمشون ستار هست، معترض شده به این نحوه تربیت و صحبتی میکنه و از ما خواسته که آقا چه اتفاقی داره میفته. عزیزان، من نکته خدمتتون اشاره بکنم. الان بعد از 48 سال که گذشت از این انقلابی که آخوندها مصادره کردن به نفع خودشون، فرقه گرایان و افراد افراطی در درون اون تونستن حاکمیت رو به دست بگیرن، خب فجایع زیادی به بار آوردن. هرچند که تونستن به اصطلاح خودشون شیعه گستری انجام بدن، بتونن سعی کنن اون هلال شیعی رو که حتی از هلال هم گذشته بود، میگفتن شمشیر ذوالفقار، که بگیر از تایلند برو تا قلب مثلا اروپا و امریکا و کانادا، ما میخوایم تحت سیطره خودمون داشته باشیم، از شمال برو از مسکو تا جنوب افریقا و کشورهای دیگه. خب باورشون بر این بود که کل دنیا مال ماست. اما نتیجه این شیعه گستری جز نفرت، جز جنگ، جز بدبختی چیزی نبود برای کسانی که بالاخره در این حیطه قرار گرفتن و به ویژه بیشترین آسیبش به مردم ایران ما رسید. آسیب خیلی سنگین هست: گرونی، فقر، بیکاری، جنگ‌ها، کشتارها، اعتراضات و جنازه های بی حساب و کتاب. همین دیروز بوده که میگفت که 2 تن از دوستان من در داستان 17 18 و 19 دی اصلا معلوم نیست چه شد که کشته شدن. از 2 خانواده و تک فرزندان خانواده بودن، هیچ کس هم نمیدونه چه اتفاقی افتاد. 2 تا دوست با هم رفته بودن تو خیابون و قصد خرید داشتن، اما قربانی این کشتارها شدن. نگاه کنید عزیزان، هر کی که باد میکاره طوفان درو میکنه. کسی که هنزل میکاره خربزه نمیتونه برداشت بکنه. کسی که میره مثلا یک گیاه سمی رو میکاره که نمیتونه گندم و جو برداشت بکنه. طبیعیه. کسی میره فرض کنید فرزند گرگ و درندگان و کفتار رو پرورش میده که خب نمیتونه ازش انتظار گوسفند رو داشته باشه یا سگ نگهبان رو داشته باشه. طبیعیه. یعنی تناسب داره کارهای
انسانها با اعمال خودشون. بله آقای ستار ویسی اگه اشتباه نکنم، حالا مهم نیست. این کلیپ رو با هم ببینید. من درخواست بیننده ای فرستادم، بعد صحبتم رو خدمتون ارائه خواهم داد. اگر در این کلیپ بچه فوشی چیزی میده ناراحت نشید دیگه. ما نه اینکه خدای نکرده نسبت به کلمات زشت یا اهانت آمیز بی تفاوتیم، اما درد هست. درد اگه گفته نشه درمانش پیدا نمیشه. وقتی شما نری پیش دکتر بگی در چه محلی از بدن درد میکنه، نوع درد چیه، از کی شروع شده، خب دکتر نمیتونه تشخیص بده. بعد آزمایش میده فلان محل رو ببینن چه اتفاقی افتاده، در قسمت بدن عفونت شده، قلب، ریه است، مثلا کلیه است، چیه، چه مفاصلت، چشمت، مغزت، اعصابت. خب باید شناخته بشه درد کجاست و چگونه هست. طبیعی هم هست که خیلی چیزها رو نمیشه پنهان کرد. ما سالها این فریاد رو زدیم، کسی نمیشنید فریاد ما رو، غریب و تنها بودیم. اون زمانی که کتاب‌های تیجانی پخش میشد گفتیم آقا این کتاب‌ها رو حتی تو مدارس دینی تدریس کنید تا بدونید اینا دارن از چه سمتی حمله میکنن. اینها رو مورد بررسی قرار بدید، مورد تحقیق قرار بدید تا بفهمین چه باید بکنیم. خب گفتن سکوت میکنیم. به جای اینکه فیلم امام علی رو بشینن نقد کنن، بررسی کنن، میگن تلویزیونتون رو خاموش کنید. خب نمیشد، این کار نشدنیه. چند نفر میگه تلویزیون رو خاموش میکنن؟ خب بنشینید فیلم رو ببینید، نقد کنید و بررسی کنید. خیلی متاسفانه در جامعه اهل سنت چشمشون رو بر حقیقت بستن، ولی خب خداوند دیگه خودش حاکم و ناظر و الحمدلله جبران شده خیلی از اتفاقات، حالا در تاریخ رسانه‌ای شده یا فعالان ما در داخل کشور یا علمایی که دلسوز بودن. اما خب این کلیپ رو با هم ببینیم. ای بر عمر چوبکش لعنت، ای بر آرش لعنت، ای بر آرش زنده لعنت، ای بر ابوبکر لعنت، ای بر ابوبکر لعنت، ای بر عثمان لعنت. ای من دورتو بگردم دختر گلا، تو باید الان با عروسکات بازی کنی. اون پدر و مادر از خدا بی خبرت تو رو وارد یه سیاست 1400 خورده ای ساله کردن. همینجاست که شاعر عرب میفرماید لیس الیتیم من انتهى ابواه و خلفاه فی هم الحیات ذلیلا. میگه یتیم کسی نیست که پدر و مادر نداشته باشه. ان الیتیم هو الذی ترى له اما تخلد و ابا مشغولا. یتیم کسیه که مادرش اونو ول کرده و پدرش هم مشغول کار دنیاست. به راستی یکی مثل تو یتیمه دختر گلاب. خب پاسخی دردمند داد. خیلی یتیمن تو ایران، اما واقعیتی که وجود داره اینه. من میخوام بهتون بگم بیننده عزیز که برای من اینو فرستادی یا تعدادی کلیپ دیگه فرستاده بودی، خدمت اشاره بکنم که جای نگرانی نداره. جا الحق زهق الباطل. وقتی حق وارد میدون میشه باطل در هم کوبیده میشه و از بین میره. بله اینها تونستن کر و فر داشته باشن، اینها تونستن به قدرت دست پیدا بکنن، ولی در دنیا با اینها معاملات صورت میگیره. اما فراموش نکنید که وقتی که آیینی، فکری، اندیشه‌ای بر اساس حقیقت نباشه، بر اساس فطرت نباشه، بر اساس عقل و انسانیت نباشه، از هم میپاشه. حتی یکی ممکنه ظواهر خوب داشته باشه، ما زیاد داشتیم، آدمای خوب بودن، سالها خوب بودن، حرفاشون هم خوب بوده، رفتاراشون هم خوب بوده، اما درونشون ناخالصی بوده. ببینید رسوا شدند و از هم پاشیدن. اینی که هیچ کدوم از ما نمیدونیم فردا در چه حالی هستیم. اینی که دعاهایی که میاد در هنگام شب میخوابیم و صبح بلند میشیم دعا میکنیم، شب هم به همین صورت، ما نمیدونیم آیا تا فردا صبح ایمان داریم یا نداریم. آیا از صبح تا شب ایمان برامون باقی میمونه نمیمونه؟ آیا رسوا میشیم یا رسوا نمیشیم؟ در این لحظات چه اتفاقی برای ما رخ خواهد داد؟ آیا نفس ما، آیا شیاطین جن و انس ما رو به حال خودمون خواهند گذاشت؟ هیچ کس نمیدونه. حقیقتا هیچ کس نمیدونه چه اتفاقی خواهد افتاد. اما این واقعیت هست که باطل هر چقدر کر و فر داشته باشه، هر چقدر جولان داشته باشه، هر چقدر بتونه بر باطل خودش لباس حق بپوشونه، هر چقدر بخواد مظلوم نوایی بکنه،
چون با فطرت انسان سازگار نیست، چون با عقل بشری، عقل سلیم سازگار نیست، چون با انسانیت سازگار نیست، خود به خود رسوا میشه و از بین میره. داستان قرون وسطی و کلیسا رو داشته باشید، داستان مدعیان پیروی از موسی علیه السلام رو داشته باشید و همه این داستانهای خرافی دیگه. خب طبیعی هم هست در بین مسلمانان فرق مذهبی متعدد شکل گرفت که شاید افراطی ترین اونها رافضیان هستن که در لباس شیعه خودشون جلوه دادن، در لباس پیروان علی و فاطمه و حسن و حسین و اهل بیت. فاطمیان بودند و قرمطیان بودند، همه رفتن. یکی از عللی که علما و متخصصین میگن آقا اسلام یکیه، در واقع اسلام مذهب نیست، مذاهب ساخته پرداخته دست بشریت، هرچند علمای خوبی بودند و بزرگوارانی بودند، اما حقیقت اسلام قرآن و سنت پیامبر بر اساس فهم سلف صالح است، نسل اولیه. و هیچ کدوم از کسانی رو که امروز ما به عنوان امامان خودمون میشناسیم و خیلی ها میگن ما مقلد اونهایی هستیم، مثل امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، مثل امام شافعی، مثل امام مالک، مثل امام احمد ابن حنبل، مثل امام اوزاعی، مثل ابن تیمیه، مثل هر کسی که از این شخصیت ها امامان بزرگی که بودن که خدا همین آورده رحمت قرار بده، هیچ کدوم مدعی نیستن که ما معصومیم، هیچ کدوم مدعی نیستن که ما 100% حقیقت رو فهمیدیم. سخن همه اینه حق قرآن و سنت صحیح پیامبر صلی الله علیه و آله بر اساس فهم عموم صحابه. و سخن امام ابو حنیفه از همه زیباتره. اذا صح الحدیث فهو مذهبی، حدیث که صحیح شد مذهب من اینه. اما خب بالاخره این اتفاق در طی تاریخ افتاده. حتی پیامبر نام اهل سنت رو بر ما نذاشت، نام اسلام بود. بعدها در برابر اهل بدعت بحث اهل سنت پیش اومد که بگیم آقا اونهایی که به دنبال بدعت هستن، نوآوری‌های جدید میکنن به نام دین، آقا اهل سنت یعنی دنبال قرآن و سنت پیامبر بر اساس فهم سلف صالح هستن. ولی نه اینکه بخوام میگه اهل سنت رو از مسلمانان جدا بکن، بلکه در واقع یک اتفاقی که افتاده، ولی در نسل اولیه این گونه نبود. در زمان پیامبر یا ابوبکر یا عمر عثمان اینها این اسم نامیده نمیشه، هرچند که در روایات و تاریخ ها داریم که خدا پیامبر خدا صلی الله علیه و آله اشاره میکنه به من و سنت من چنگ بزنید و موارد دیگری که هست. حالا سخن من اینه که باطل میره، خیلی زودم میره. همین چند وقت پیش شما نگاه کنید، نکته‌ای رو میخوام اشاره بکنم برای اینکه عزیزان بدونن بنیاد این تفکر رافضی، من اینو تکرار میکنم، روافض از شیعیان واقعی که در طی تاریخ بودن و خودشونو پیروان علی رضی الله عنه میدونستن، حالا با اساس اختلافات و نظرات سیاسی متفاوتن، ولی اینها امروز در لباس اونها در اومدن، در لباس شیعی اثناعشری پیرو فلان. ولی در تفکر نگاه کنید، پیروان عبدالله بن سبع یهودیان، در روش و حرکت پیروان همون روافضی هستند که امام زید رو به شهادت رسوندن و در میدان ترکش کردن و همین لقب شامل حالشون شد. همون کسانی هستند که توسط امپراتوری بیزانس اینها در جبل عامر لبنان و در هند پرورش پیدا کردن. در زمان صفویه اینها اومدند و انگلستان و فرانسه در اینها رو در ایران پر و بال داد. داستان صفویه ها این حالا اسم ها دیگه، حالا با اسم که نمیشه. شما مثلا معاذالله میگفتن فلانی گوشت خوک رو میفروخته در آلمان 3000 کیلو به نام گوشت گاو فروخته. خب این اتفاقا میفته، ولی بالاخره رسوا میشه، یه جایی مشخص میشه که بابا این گوشت گاو نیست. یه تعدادی ممکنه نفهمن. در درون جامعه روافض یا کسانی که پیروان این آخونده هستن ریزش خیلی فراوانه. من هفته پیشم اشاره کردم مثلا از زمانی که رسانه ها و ماهواره ها اومد، در اون گفتگوهای مناظره‌ای المستقله به نام گفتگوهای شبهای رمضان، 20 روزی که این گفتگوها برگزار شد در شبکه المستقله، خب یکی از شخصیت‌های مطرح اونجا دکتر عبدالرحیم ملازاده بود، برادر مولانا عبدالعزیز. خب دکتر خمیس بود و دیگران بودن و جالب امثال این تیجانی میجانی ها هم اومدند از عراق اومدند و فلان، ولی چون به گفتگو کشیده شد، به چالش کشیده شد، ولی به زبان عربی بود. من اینجا دوباره اشاره میکنم، امیدوارم هر چه زودتر فارسی اینها پخش بشه و در یوتیوب و فضای اجتماعی در اختیار مردم قرار بگیره. از اون زمان نگاه کنید، سال 80 تا به حال 25 سال گذشته. نمیدونم خیلی دیر شده. ببینید
در یک سال ما خودمون شاهد بودیم در منطقه خوزستان اهواز 20,000 بیشتر از این تفکر خرافی ریزش کردن. من بحثم مردم نیست. خود ما در شبکه کلمه اون زمانی که بالاخره بر اون مسیر اصلی داشتیم حرکت میکردیم وارد این هیاهوهای سیاسی نشده بودیم و حالا باز هیاهو سیاسی یه طرفه، اینی که باز بری جبهه گیری کنی و طرف یکی قرار بگیری و بیعت کنی و براش به قول معروف جانماز پهن کنی و دست و پاشو با آب زمزم بشوری، نه، اون که این دیگه افتضاحه، خدا رحم بکنه. در همون زمانی که خب شروع شد مثلا فعالان سیاسی بیان فلان نظراتشون رو بگن، تا قبل از اون رو میخوام بگم اینقدر ما تماس هدایت داشتیم، از سران سپاه گرفته، از بسیج گرفته، سران حکومت گرفته، از معاونین وزرا در داخل کشور، از آیت الله ها. با خود من یکی از این آیت الله ها نماینده خامنه ای در یکی از استانها تماس گرفت، گفت آقا من اهل سنت شدم. خاطراتی هم گفت که دیگه حالا نیاز هم نیست بگیم که تو جامعه ما بالاخره بردگی هست. گفت آقا میتونید من حمایت کنید، اینقدر جمعیت دارم، بچه‌م هست، عروس هم هست، دامادم سنش بالاه. گفتم حقیقتا ما خودمون، من که اینجا نشستم دستم به زمین زمان بند نیست، خدا به فضل خدا دارم زندگی میکنم. چطوری میشه تو رو با این خانواده که مثلا تو بیای میگی من بیام ترکیه مثلا به عنوان سفر زیارتی از عراق بیام اونجا ما رو حمایت بکنی؟ نمیشه، دست در توان من نیست. جامعه اهل سنت هم در خارج از کشور به این بلوغ فکری نرسیدن. را پولشون رو ممکنه در راه حرام بدن برای دفاع از رضا پهلوی امثال اون، اما ممکنه برای موحد ندن. خدا ببخشه ما رو، متاسفانه یه بخشی فریب که میخورن این اتفاق براشون میفته. خلاصه من با چند نفر میشناختن گفتن نه آقا پس شما عربستان پشت سرتونه، شما کشورهای عربی پشت سرتونه، کشورهای اسلامی، خب من حمایت کنین سنی میشم. گفتم بابا من خودم رو هوام. به دوستان دیگه هم که میگفتیم دیدیم اونا هم بعضیشون بدتر از ما راست میگن یا دروغ، هیچ کس نمیتونست کاری انجام بده. خود طرف اکانتشون پاک کرد اینستاگرام، گفت آقا منو ببخشید پیشنهادت چیه؟ مثلا از منم سنش بالاتر بود. گفتم آقا اگه میتونی پایداری کن، مثل آیت الله برقی، مثل استاد طباطبایی، مثل آیت الله قوچانی، مثل قلمداران، مثل دیگران که هستن. نمیتونی تقیه بکن، بروز نه حداقل تا ببینیم چی میشه. خدا قلبتو نگاه میکنه. مواردی هم داشتیم که از همین روحانیون شیعه اومدن به کشورها خارج از کشور و کسی حمایتشون نکرده، با سرشکستگی دوباره برگشتن، با تواب شدن. دیدن نیست، واقعیت رو باید پذیرو، مخصوصا که افراد زن و بچه و اینها دارن. سخن من اینه که در اون سالها به حدی موج هدایت زیاد بود، 30 تن از رهبران سپاه به طرق متفاوت کشته شدند که بر اساس یکی از گزارش‌ها این بود که همه اینها اهل سنت شده بودند و اینها رو خودشون کشتن که صداش بالا نیاد. حتی از خود سپاه ولیعمر خانومی با من تماس گرفت، هم خودش هم پسرش، که شوهرش از پاسداران رده بالای سپاه ولیعمر بود. اون موقع خط تلفن هم ما داشتیم که آقا خانومه میگفت من به هم گفتن بیا ببین یه سیدی میگه من سنی ام و فلان و فلان، به حرفایی میزنه. دوستان مرد ماهواره رو گرفتم دیدم او آقای عقیل هاشمی میگه. اول که عصبانی بودم، بعد برنامه سید عقیل رو دیده بود، این سید آل پیامبر حرف حق میزنه. خانومه الحمدلله اهل سنت شده بود، به تبع دختر و پسرش هم شده بودن. شوهرش این وسط مونده بود، تو سرش میزد، میگه زنه میومد خانومه، حالا نمیدونم چه اتفاقی براشون افتاده، زندن مردن، ماجرا مال 10-11 سال قبله. میومد خانومه میگه برای پسرش میگه مادرم برمیداره میاره همسایه‌ها رو ببینید که آقای هاشمی چی میگه، یا برنامه شبکه کلمه رو نگاه کنید. اون موقع آقای سجودی بود، بحث‌های شیعه خیلی داغ بود از نظر منطقی، سایر همکاران ما بودن و میگفت مینشست و شوهرم میگه، پدرم میگه که میگه بابا دست از سر من بردار، منو بدبخت میکنی. تا این عمق ببینید ما شاهد بودیم. اما امروز میخوام بهتون نکته دیگه اشاره کنم. ریزش از رأس هرم آخوندها و متفکرین و نخبگان خود اینها و جای نگرانی نیست. چرا ما ناراحت بشیم؟ شما اگر به قبل از انقلاب نگاه کنید، مجموعه موحدین که شکل گرفتن، حالا تا بیایید مثلا از آقای شریعت سنگلجو اینها بگذاریم، آقای طباطبایی، آیت الله برقی یک شخصیت خیلی مطرحیه. آیت الله برقی از نظر درسی و علمیت از خمینی بالاتر بوده. آیت الله قوچانی به همین صورت، آیت الله جلالی قوچانی در قوچان و بسیاری دیگه از علمای شیعه همینجوری هدایت شده بودن. برخی وارد میدان شدن. حتی یک شخص به نام
آیت الله دشتی همین کتاب توحید رو نوشته بود که همین خزعلی الان انکار شاید بکنه، اون موقع ما ضبط کردیم که خامنه‌ای کتاب توحید اینو به نام خودش چاپ کرد، بعد این آقا رو کشتن و این موج شروع شده بود در رأس هرم آخوندها. به تناسب نیا کنید، من نمیگم 100% اینها موحد میشن، 100% یعنی به قرآن و سنت مثل ما اهل سنت برمیگردن، نه، بر اساس خود اندیشه هاشون. خب تو تحصیل کرده ها که فراوان داشتیم ما. آقای حسین برازنده بود در مشهد، مهندس برازنده که شهیدش کردن، آقای خسرو بشارتی در تهران بود که اون رو هم شهید کردن، و فراوان در بیرون آقای دکتر عبدالله رو داریم، آقای مهندس امیر شکری رو داریم، آقای مثلا کلهو رو داریم، دوتا خواهری که الان برنامه‌های تلویزیونی داریم، آقای آیت الله مؤید رو داریم، فراوانن ها. ولی میخوام بگم که ببینید موج کجاست. مثلا توحید اومد رأس نهضت آزادی رو در بر گرفت. اصل دین توحید دیگه، حالا بقیه در فرع اونن. وقتی تو توحید رو تقریبا در الوهیت به یه مرحله برسیدی که بقیه میشکنه. خب مهندس مهدی بازرگان پسر ایشون هنوز هم هست، آقای عبدالعلی بازرگان. بعد همین سروشی که یک زمان ایدئولوژی اینها بود ریخت. آقای دکتر ملکیان که یکی از شاگردان مصباح بود، امروز یکی از مخالفین و یکی از متفکرین که ضد تفکر اینها هست و عقلگرایی و بحث توحید و خیلی از مباحث دیگه که نزدیکه. حالا کار ندارم در بحث مباحث فلسفی و آرا و نظریات ایشون متأثرین از برخی از اساطیر غربی داره، فلاسفه اون، اما مثل دکتر سروش هم همینجوریه. ولی میخوام بگم این ریزش درون اینها صورت گرفت چون تفکر آخوندی، تفکر صفوی، تفکر رافضی تفکری نیست که با عقل بخوره، تفکری نیست که با فطرت انسان سازگار باشه، تفکری نیست که بشر بتونه اونو درک بکنه. خب حالا مجموعه های زیادی بودن، خیلی ها زندان رفتن. آیت الله عبدالحمید معصومی تهرانی، یکی دیگه بود با آقای دکتر احمد صیاد که الان ندارم آیت الله خویی بود کی بود که اون هم کشته شد. خیلی ها کشته شدن، خیلی ها مردن، زندان رفتن فلان و الان هم هستن. اما چند نمونه شاخص شده عزیزان، چند نمونه شاخص شده که شما ریزش ها رو میبینید. مثلا از جمله آقای اردستانی، همین که اومد با آقای هاشمی چند مرحله مناظره کرد و مواردی رو گفت که این دار دسته سیستم اطلاعاتی ایران در چند ماه پیش پریشان شدن. کل ایران در مناظراتی که آقای اردستانی با آقای هاشمی داشت و قبلش زیاد براشون حساسیت نداشت، این بود که مناظره ایشون، گفتگوشون با آقای هاشمی، اون هم از شبکه جهانی کلمه، اصلا ترکوند اینا رو. آقا آیت الله ها شروع کردن به فحاشی این یکی اون یکی، این شبکه هاشون بیا چه سرصدایی. آخر اون آخوند کاشانی که جز بازجویان عقیدتی دادسرای اطلاعات اوین هست در تهران، اومد 3 ساعت با آقای اردستانی مناظره که بدتر شد ماجرا. خب نتیجهش چی شده؟ آقای اردستانی، حالا کانالش هست، ببینید ایشون زندانش کردن، 100 روز هیچ کس ازش خبر نداره. یا کنی آخرین نامه‌ای که من از ایشون اینجا دارم که اگر دوستان بتونن اینو نشون بدن در سایت ایشون وجود داره اگر امکانش باشه، ببینید ایشون چی گفته. ریزش یعنی همین، نه اینکه من دارم میگم حرفای آقای اردستانی همه طبق قرآن و سنت بر اساس فهم سلف صالح مثل ما، نه، ولی ریزش کرد و اون چیزی که غیر عاقلانه بود، عقلی بود، ایشون چیکار کرد؟ اون رد کرد به صراحتاً. حتی در گفتگو با کاشانی گفت آقا فرق شما با اینایی که میگید وهابی اینه که گذاشتن من حرفامو تو شبکه کلمه بزنم، حرفامو بزنم و این خب ارزشمند بود. ببینید ریزش اینه که بیننده عزیز، دوست عزیز که از داخل ایران داری پیام میدی، فراموش نکن که در واقع این ریزش صورت گرفته، گسترده هم هست. من در سال 1366 که رفته بودم، آبان 66 تهران، آقای طباطبایی در اون نماز جمعه از ابن تیمیه دفاع کرد در مقابل تفکر صوفی هایی که مقابلش ایستاده بودن. بعد خب کنجکاو شدم مگر چه اتفاقی افتاده که آقای طباطبایی داره دفاع میکنه از ابن تیمیه. دیدم یه موج ضد ابن تیمیه ایجاد شده به خاطر نمایشگاه کتاب و اومدن کتاب‌های ابن تیمیه در ایران و متأثر شدن حوزه علمی قم. بالاخره هزاران نفر دارن میگن، نزدیک 800,000 دارن درس میخونن، 10,000 متأثر شده بودن از روش استدلال بالاخره نقلی، عقلی، فکری و
کلامی ابن تیمیه در بحث توحید و خرافات و اینا شروع کرده بودن علیه ابن تیمیه ردیه زدن ها و تهمت ها که یک بخشش خب آقای طباطبایی تو اون نماز پاسخ داد. بعد دیدم مثلا یک مجله‌ای در معارف اسلامی قم چاپ شده بود، یک کتابچه‌ای که نزدیک 10 تا 15 مقاله بود الان که یادم میاد. من اینو دانشگاه فردوسی مشهد گذاشتم دیگه اونجا کتابخونه، که در اونجا اومده بود که در مورد ابن تیمیه مقالات متعدد و مخالفینی که حتی ابن تیمیه رو تو اون رد کرده بودن نمیتونستن قدرت عقلانی و استدلال و اخلاص اون رو و توانمندیش رو انکار کنن و اینی که اینها پاسخی ندارن در برابر استدلال‌های اهل سنت. حالا انشالله در یه فرصتی اگر عمری باشه ما باید چند بخش فقط در مورد ابن تیمیه و کارهاش صحبت کنیم. ببینید چرا مثلا آقای اردستانی باید زندان بره؟ ایشون نامه‌ای داده بیرون از زندان مثل ساحل قم. چیه؟ میگه به نام خداوند دادگر بیش از 100 روز است به صورت وحشیانه بازداشت شدم. به خیلی حمله کردن، ضرب و جرح کردن بیچاره رو و در زندان از حقوق اولیه خود محرومم. حتی نمیتوانم ملاقاتی داشته باشم یا تماس بگیرم. من بر آنچه گفتم با نوشتم استوارم. ببینید این ریزش واقعیه. و بلکه از کمکاری خود وجدان درد داره. من هنوز کم گفتم، دیر جنبیدم. من با دیکتاتوری به نام دین مبارزه کردم. اینجا به صورت کلی ایشون میگه، ولی در واقع چیزی که در ایران حاکمه و به راه خود ادامه میدهم و هزینه آن برایم اهمیتی ندارد. از آنجا که تماس محدود تلفنی که به من اجازه دادند عزتمندانه نیست، یعنی تماس محدود هم میگه عزتمندانه نیست، کمتر از 1 دقیقه و گاهی همراه با بی احترامی از آن هم استفاده نخواهم کرد. یعنی میخواد بگه من هم تماس دقیقه‌شون هم نمیخوام. این رو کاغذ از طریق زندانی‌ها فرستاده. خدا را شاکرم که به من توان مقاومت، این پیرمرد داره میگه، ببینید در اون سن و سال، در راهی که به حق می انگارم داده است. عبدالرحیم سلیمانی اردستانی 11/4/1405 زندان ساحلی قم. ببینید معنای این چیه؟ معنای این واقعیت اینه که یعنی ریزش. و من میخوام اینجا براتون چند تا کلیپ از کلیپ های آقای اردستانی پخش بکنم. حالا در بحث صیغه داره، در بحث های متعدد داره، ایشون بحث امامت داره، توحید داره که قابل تأمله. ولی میخوایم ببینید عزیزان، وقتی میگم ریزش یعنی ریزش به معنای واقعی، ریزش در تمام سطوح. دوستان کلیپ آماده بکنید. دیدید مناظره ایشون رو با آقای هاشمی؟ دیدید واقعا گفتم تأثیر فراتر از حتی ایران گذاشت، تأثیرش در سطح جهان بود و سیستم امنیتی ایران به هم پاشید. وقتی که بازجوی عقیدتی دادسرای اوین میاد وارد میشه، بعد هم با شکست مفتضحانه خارج میشه بعد از 3 ساعت مناظره، نشون میده که ریزش خیلی سنگینه. حتی افرادی مثل آقای محمد نوری‌زاد که تو زندان هستن، که جزء کسانی بود مشاورین فرهنگی و رسانه‌ای خامنه‌ای بود، در جنگ بود. ببینید ایشون حتی در بحث این افسانه شهادت حضرت فاطمه اومد مناظره کرد با دهباشی. جالبه باز خود همین دهباشی با کاشانی مناظره کرد. ببینید این تأثیر روشنی و آگاهی خود به خود شکل پیدا میکنه. حالا این تکه‌ای از صحبت ایشون رو در مورد افسانه شهادت حضرت فاطمه میشنویم. ببینید این ریزش یعنی این، جای نگرانی نداره. 2 داستانی که شما میگویید در مورد شهادت حضرت زهرا، این 2 داستانی که شما میگید، فقط همینه دارم میگم، اصلا هیچی با چیز دیگه کاری ندارم. نمیگم شهید شده یا نشده، من میگم بودم. من میگم این 2 داستانی که شما میگید که 2 هم هست، این 2 نامعقول، این 2 نامعقوله. یعنی 2 که شیعه میگه، این 2 که شما روزخونا میخونید و میگید، یکیش اینه. جالبه برا میگه شما روزخونا، اون میگه شیعه، میگه شما روزخونا. میخواد خب میگه این تحقیرشون میکنه، یعنی میگه شما در این سطح پایین اومدید. بله. علی علیه السلام تو اتاق نشسته بود، صداش اومدن زدن، داد زدن، بیرون نیامد. همسرشو فرستاد پشت در را هرچی کار کردن و داد که آتش میزنیم، بازم نیامد. آتش زدن، نیمه سوز شد، لگد زد و خورد به پهلوی حضرت زهرا. خب 10 اشکال به این دارم، اشکال عقلی، 10 اشکال عقلی به این دارم.
این داستان نادرسته. این داستان عدالت امام علی را زیر سوال میبره، ناجوره. چیزی که مهمترینش اینا که عدالت امام علی را زیر سوال میبره. مگه میشه که یک مرد تو اتاق خونه بشینه و خونه بگو و داد هرچی میزنن که چه هست بیاره؟ این نامعقوله. 10 تا اشکال داره. در نبوده اینجوری، دیوار نبوده به این شکلی که اگر هم بود که از تو دیوار میپره، دیوار کوتاه بوده اون طرف، چه دلیل داره که بیانی؟ اینا جور نیست، هیچش جور نیست. روایت دوم، داستان دوم نامعقوله. چرا؟ چه کسی میاد با طناب ببنده و با زور ببره بیعت بگیره؟ آخه با زور بیعت چه خاصیتی داره؟ این بیعته؟ آخه عقلمونم مگه مردم اون وقت نمیگو اصلا اون که مردم میبینن که امام علی دارن میکشن و میبرنش نمیفهمن که ناراضی امام علی؟ آخه میخوان رضایت امام علی رو بفهمن دیگه. این مردم نمیبینن، شعور ندارن که این زوری دارن میبرنش. حالا دستش هم گذاشتن. این دست گذاشتن چه خاصیتی داره؟ خب نامعقوله. جدایی از این که این ماجرا میگه کی رخ داده. ببینید تو سقیفه هرچی شده روزهای بعد مردم پذیرفتن حکومت ابوبکر را. اون وقت طبق همین وصیت پیامبر که خودمون هم باید امام علی چی میکرد؟ خودشم فرموده که به هر حال اونجا که میگه دعونی و التمسوا غیری فلان، میگه من کمک میکرد، منو رها کنید برید سراغ غیر من قول میدم بیشتر از شما کمک کنم. یا کنید صحبت آقای اردستانی خیلی واضح و روشن دیگه، لازم نیست من بهش شرحی بزنم. مطلب رو امیدوارم متوجه شده باشید. این عزیزان وقتی میگم ریزش به این مبناست که اینها نمیتونن این مجموعه فکری و این جریانات رو جمعش بکنن، توش موندن، تو یک شرایط خیلی بدی قرار گرفتن، حتی تا جایی که آقای اردستانی اشاره میکنه که آقا جایگاهتون از دست دادید، شما دیگه جایگاه اجتماعی ندارید. شما نگاه کنید مثلا یک شخصی که روزخوان هست، نه مداح، البته آقای حجت الاسلام حسن آقامیری خیلی هم مشهوره، جزو به قول معروف سلبریتی ها هست و اینها. خب ایشون ببینید صحبت هایی داره میکنه در همون حد اطلاعات خودش، اعتراضات. ببینید چون با فطرت سازگار نیست، اینقدر دروغ گفته شده، اینقدر مطلب ارائه شده که اینها نمیدونن که چیکار بکنن. این دروغ ها و اعتراضات ذهن ها رو به هم زده. این آقا رو اومد با یک اعتراض خلع لباسش کردن، دادگاه ببر بیار. خب نتیجهش چی میشه؟ همینی که امروز من و شما میبینیم. حالا صحبت ایشون رو گوش کنیم. من میخوام برای این بگم ببینید ریزش در این سطحه. اطلاعات آماریشو مثلا با مفهومش کار، اطلاعات آماری مثلا میگم چند تا پسرای امام مجتبی تو کربلا شهید شدن؟ همتون میگی چند تا؟ 2 تا، قاسم و عبدالله. نه آقا جون، چند تا دیگه هم پسر داشته تو کربلا شهید شده. مثلا ابوبکر ابن حسن ابن علی ابن ابی طالب پسر امام حسن مجتبی کربلا شهید شده، اسمش هم نشنیدی. مثلا چون اسمش ابوبکره روزش هم هیچکی نمیخونه، چون ما سلیقمون با اهل بیت فرق میکنه. مثلا رو منبر ما میگیم عباس و داداشاش. چرا اسم داداشای عباس نمیگید؟ چون عثمان ابن علی ابن ابی طالب داداش ابوالفضل. تا حالا روزه عثمان واسهتون خونده بودن؟ نه. چرا نمیخونن؟ خب سلیقه‌شون با علی نمیخوره، از نامگذاری های علی خوششون نمیاد. خب این چه محبین علی هن که خب اینجوری هن دیگه. اینا علی رو که قبول ندارن، یه علی ساختن تو ذهنشون، اونو قبول دارن. وقت علی ذهنشون با علی واقعی یه علی بینشون فاصله است. حالا جالبه امام مجتبی پسرش ابوبکر ابن حسن ابن علی ابن ابی طالب کربلا شهید شده. عموی همین آدم که میشه پسر علی ابن ابی طالب، اونم ابوبکر ابن علی ابن ابی طالب تو کربلا چی شده؟ شهید شده. عمر ابن علی ابن ابی طالب تو کربلا شهید شده. هیچ کس هم روزه اینا رو واسهتون
نمیخونه. والا اینا علامه مجلسی هم اوورده اینا رو، اسمشون روزه هاشون هم هست. این نیستش که روزه هاشون نیست نمیخونن، نه، سلیقه‌شون با اهل بیت همخونی نداره. علی ذهن اینا خیلی کوچیکه، انقدر کوچیکه که مسئله شخصی داره با دیگران. اما یه علی ابن ابی طالبی هست عاشق همه مخلوقات خداست. بهش گفتن چقدر ما رو دوست داری؟ گفت 70 برابر محبت یعقوبش به یوسف. حالا اصلا محبت یعقوب به یوسف چقدره که ضرب در 70 هم عدد کثرته. یعنی ترازو میخواست پیدا کنه، یه ترازویی که بگه چقدر شما رو دوست دارم، دید که ترازو گیر نمیاد. گفت حالا مثلا خب دیدید دوستان، وقتی من میگم ریزش به این معناست، بازم تکرار میکنم، نه این که بگیم این آقایون و این شخصیت ها عیناً مثل ما فکر میکنن، مثل ما نظر میدن، نه، این نشون میده این اتفاق افتاده. این اتفاق در جامعه روحانیت کاملا در بخش‌های متعدد. ما مداح داریم، همین آقای عبدالرحیم که تماس میگرفت تو شبکه کلمه، خب جزء مداحین بود، خب خداوند هدایتش کرده بود. دوستان تماس نگیرید، چیزی میخواید بنویسید طبق کتاب‌های خودتون، این واقعیه، نه افسا. من دارم از آخوندهای خودتون میذارم، شما حالا نرو واسه کتاب‌های خودتون، عقلتون هم قاضی بکنید. معاذالله از علی چه ساختید شما، بگذارید، حالا این حرفای مال خودتونه، این دیگه شما برید جواب روحانیت خودتون رو بدید. بی خود زیارو تماس میگرفت، ظاهراً از همین دار دست ها بود، کسی اومده عکسی از منطقه ما فرستاده، خدا خیرش بده، بله خدا آباد کنه، هر جایی هست سرزمینی هست. گفته سلام، وقت بخیر، میشه در مورد موضوعی که سوادشو داری حرف بزنی؟ خوشبختانه خودت چند ماه پیش فهمیدی که باید کار معلمی خودتو ادامه بدی و در مورد مسائل دینی و مذهبی حرف بزنی تا وجه خودت رو حفظ کنی. نمیدونم واقعا ادعای توحید داری ولی در هر موضوعی نام شاهزاده رو با تخریب تبلیغ میکنی. بابا بس کن، واقعا خسته نشدید؟ مردم خودشون آگاهی دارن، خوب و بد رو تشخیص میدن. خب پس چرا اونایی که ازش تعریف میکنن مردم آگاهی دارن، چه نیازی داره طرفداراش اینقدر ابلاغ تبلیغ کنن؟ اسرائیل، نتانیاهو، سازمان موساد، بخشی از سیستم اطلاعاتی ایران یا دیگران، و اینم داشته باش و انتخاب میکنه. همونطور که به چشم کوری چپی ها دیدن که با بیانیه شاهزاده جمعیت میلیونی اومدن، خب کجا این جمعیت، کجا این؟ از این خواب و خیالا شما تو رو خدا بیایید بیرون. بس ما رو کشوندید به اینجا. شاهزاده شما مثل دروغ آخونداست. امروز دیگه میگم تشت و رسوایی ایشون و طرفداراش از پشت بام که هیچی، از ساختمان 100 طبقه افتاده، دیگه چیزی ندارن. دروغ‌ها و تضادها اینقدر زیاده که دیگه ترامپ هم مسخره میکنه، جدی ونس هم مسخره میکنه، تمام سران کشورهای امنیتی دنیا و خودشون هم چیزی ندارن. بگذاریم. مولا خواستم فقط بخونم. الان میگه مردم منتظر شاهزاده‌اند، علی از مازندران. آقا علی تو خودت جالبه برام که میشینی پای این برنامه تا هنوز نفهمیدی که حقیقت توحید چیه. یک کسی گفته سلام علیکم استاد، دوره صدام وقتی کردهای سلیمانی عراق آواره بودن، ما کردهای ایران جان و مال خودمون رو در اختیار اونا قرار دادیم و براشون سنگ تمام گذاشتیم. اما متاسفانه الان در برنامه دیگر اساتید کلمه از کردستان عراق زنگ میزنن و کردهای احزاب کردی مبارز را مزدور تروریست میدانند و متاسفانه اساتید شبکه کلمه هم با آب و تاب سخن اینجاش مزدور رو بدون تدبر و تعقل تایید میکنه. هر کسی این کار رو بکنه من فرق نمیکنه. مردم ایران مخصوصا کردها، بلوچها، عربها، ترکمنها، لرها، آذریها و اقوام ایران خیلی مظلومن. کلماتی مثل جاش و تهمت زدنها اینها دیگه گذشته. منم که این کار رو بکنم نزد خدا کیفر سختی خواهم داشت و چندین پیشمرگ بالاخره شهید شدن. در چندین روز گذشته اساتید محترم از الله بترسید، سخن ناروا رو تایید نکنید. من فکر نمی کنم همکارای ما این کار رو بکنن. بالاخره ما وابسته به جامعه ایرانی و ما اصلا نسبت به جامعه اهل سنت حقشون بر گردن ماست، حقشون بر گردن ماست. و سلام کرده دیگه. گفته چرا استاد از شهید دکتر محمد رسول مردوخ شبکه کلمه صحبتی نمیکنه که در 18 دی ماه ایشون شهید شد، صحبت نمیکنه؟ من خودم این برنامه رفتم، یه برنامه یا دو برنامه و خبر ایشون رو خبررسانی کردیم. حالا در وقتش هم این کار رو خواهم میکنم. بعد تشکر کرده بیننده در این ارتباط.
سلام استاد احراری، آی خامنه‌ای شهید شد. استغفرالله. میدونید حتی ما کلمه شهید رو در مورد مظلومان خودمون به کار میبریم، اهل علم میگن درست نیست. چرا که درسته کسی که در میدان نبرد حتی در راه الله کشته بشه واقعا شهیده، ولی این گواهی ها در عهد پیامبر و اهل علم میدونن و معلوم نیست شاید کسی در میدان نبرد رفته برای خودنمایی و چیز دیگه. حالا دیگه اصطلاحی که رخ داده. حالا این آقای خامنه ای، حالا آقا هم نمیشه گفت دیگه، کم ظلم نکرد، کم خون نریخت، کم مسجد شهید نکرد. این فتنه هایی که در جهان هست زیر سر ایشون بوده. حالا هر کسی خودش میدونه. به گمانم حدیث هست که الله اعلم که اگر 40 نفر در نماز جنازه شرکت کنن و گواهی دهند آدم خوبی بوده. آقا 40 تا مؤمن با شرایطی که خدا میدونه و نه این داستان رو بگذاریم. حالا شامل یا کن من نمیدونم، ولی کشته شد ظالم، جهانی زنده شد، رفت دیگه، بعد پیش خدا جواب بده و در تاریخ ثبت شده اون چه که هست. بیننده ای گفته که اوه چقدر جا طولانی، من میخوام واقعا مطلبم هنوز پخش تموم نشده. میگه کی شرک داشت؟ بله خامنه‌ای اینا، بله درسته دیگه، ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. ولی خب ما میذاریم قضاوت دیگه به جای الله. اینا ظلم کردن، خون ریختن، حالا جدا از شرک و موارد دیگه و کارهایی که کردن. ما که مساجدمون شهید کردن، 2 بار مسجد مکی، مسجد شیخ فهد هنوز شهید شده است کنار خونه مادر ایشون. داستان صالح آباد، داستان مسجد حسنین و فراوان شهادت دکتر مظفریان دیگه. باز بیام از نوع نقص سلسله تصویر رو بکشم، ولش کنید دیگه. میگه آقای میری توجه داشته باشن که صدام این همه جنایت کرد اسمش حسین بود، ولی این دلیل نمیشه که اسم ابوبکر و خالد و فلان. نگاه کنید دوست عزیز، من براتون میذارم، حالا تو ناراحت باش که چرا آقا میری این حرفو زده، تعبیرش هم برو به خودش پاسخ بده. میگه چون خدمتتون ارادت دارم برنامه‌تون رو میبینم. برادر بزرگ من آقای علی، خب خیلی ممنون. حالا اگه ارادت داشتی بیایی تو برنامه که همکارای ما رو تحریک کنی و خودت هم میدونی ماجرا چه، اشکال نداره. از نظر من این طبیعت تاریخ بشریه. یک کسی دیگه به شما توهین کرده، من اسمشو نمیبرم، علی آقا، یکی از بیننده ها، ولی بریم سراغ، ببینم یوتیوب هم نگاه بکنم، اگه مطلبی نبود سراغ کلیپ هایی که میخوام پخش بکنم، چون این کلیپ ها میدونم خیلی ذهنیه بعضیا رو به هم میریزه و هدف ما در تلنگر همینه. من چه کار کنم؟ یوتیوب اینقدر زیاده. ولی یکی از عزیزان فامیل ما میگه در نجف آباد اصفهان توسط تروریستا سپاه کشته شد، لا حول ولا قوة الا بالله. سلام و فلان فلان فلان. سلام لطفاً و خواهشاً درباره فرقه پهلوی است و دین شاه اللهی‌های سطلی که مانع و مزاحم اصلی آزادی ایران هست و به برنامه تهیه فرمایید. خب این دیگه مشخصه دیگه، نگاه کنید تمام شده. محض خدا ذهنتونه با اون چی که سوخته، یعنی نعل اسب سوخته هم دیگه ارزش نداره، اسبش دیگه تمامه. یک بازی صهیونیستی با سپاه بود که تمام شده تقریبا، فقط هنوز اون کفای اندکی رو آب مونده. زیاد نگران نباشی، وقت خودتون هم نگیرید. به زبان خودت صحبت کن محمد جان، عربی، انگلیسی، بلوچی، براهویی، من در خدمتم. اینکه ایچالا خود بچه‌ها بین خودشونه. استاد آقای رضا پهلوی موضوع خاص و ضحاک کوچولوی خودش رو تسلیم آزادی خان و وطن پرستان میکنه. من میدونم هر کسی ستم کرد دروغ بگه لازم نیست تسلیم کسی بشه، چون بد کردی مباش ایمن زافات، من بد کنم اون بد کنه، هر کسی به تناسب بدی که انجام میده، به تناسب نفرتی که انجام میده، دروغ و اینها، این بدبختی رو باید بکشید. یکی از عللی هم که میبینید که این حاکمیت البته تموم شده از بین رفته، هنوز سر پا مونده، برای اینی که خیلی نقاط ضعف وجود داره در خیلی جاها، یعنی اون مبنای جا الحق زهق الباطل شکل نگرفته. حالا مگر این که میگم الله مشغل ظالمین به ظالمین بشه. حالا مواردی ایشون آورده در مورد حزب تحریر بلوچستان که من اطلاعی ندارم، البته حزب مردم بلوچستان خب همکارامون میان تو برنامه شرکت میکنن. میگه اهل سنت هیچ وقت دیکتاتوری استبداد و ژن و نطفه و فرد پرستی و فلان و من میدونی حتی اگر مثلا پادشاهی هم باشه شخصا برام مهم نیست، ولی آدمش توانشو داشته باشه. یعنی تناقضات، ضعف، ناتوانی، این چیزهاییه که بگذاریم واردش نشیم. بالاخره یک کسی میگه آقا من میتونم کار خوبی انجام بدم. تاریخ خیلی اومدن بالاخره حکومت فردی هم داشتن، خیر خدماتی هم انجام دادن، ولی یک کسی که توانشو نداره
و بعد هم یک تفکر فاشیستی داره اون احاطه کرده و یک نتیجه خروجی که ما میبینیم تو جامعه که یه چیزی شبیه همین افکار روافضه، در نفرت و کشتار و تهمت اینا دیگه داستانش بماند. دیگه یه سری موارد آوردن و من یوتیوب اگه بخوام اینا رو برسم عزیزان به دوستان ما مطالبی نوشتن، من دیگه نمیدونم، دوستان ما اعتقاد خودشونه، باور خودشونه، میتونید ازشون بپرسید که چی مال چیه، چی مال چی نیست. اما میخوام صحبت دیگه ای رو از آقای حسن آقامیری بشنویم، چون ما تو تلویزیون به ایشون کمتر پرداختیم و نکته اینه که خب ما تلاشمون اینه که بتونیم حقیقت قرآن و سنت صحیح رو و تاریخ واقعی رو بر اساس اون چه که هست خدمتون ارائه بدیم، به دور از نفرت و جنگ و بدبختی ها. اما گفتم هر کدوم از اینها آرا و نظریات خودشون دارن. آقای هاشمی خب با توجه به اون جسارت و روحیه‌ای که داره، خب میبینید که هر کسی رو هم دعوت میکنه تو برنامه‌هاش میاره، نظر میده. خب توانش هم داره. آقای هاشمی نشون داده این توان رو داره که این کار رو انجام بده و الحمدلله. یعنی شبکه کلمه اگر زنده شد با برخی از این مناظرات و گفتگوها بود. خب طبیعی هم هست. یه چیزی بگم که خیلی از جامعه شناسان یا کسایی که بررسی کردن میگن افرادی که در مناظرات بالاخره وارد میشن ممکنه ضعفایی به مرور درشون پدید بیاد اینها، ولی شما نکته مثبتی رو که در نظر بگیرید، ایشون تونسته به عنوان یکی از موفق ترین افراد در مناظرات باشه و به افراد فرصت بده. گفتیم آقای سلیمانی اردستانی در جواب اون آخوند کاشانی که بازجوی وزارت اطلاعات در دادسرای اوین هست در بخش عقیدتی اینها، گفتش که شما این کسایی که میگید وهابی رفتید تو تلویزیونش من صحبت کردم، به من اجازه دادن من صحبت کنم، ولی صدا و سیمای شما اجازه نداد. حالا بحث حسن آقامیری به خاطر اینکه در فضای اجتماعی خیلی تاثیر داره و هدف منم اینه که ببینید این اتفاق افتاده، حالا بیاد این بگه نه آقا من در دل این کتاب شما گذشت، این تاریخ‌ها دیگه ریخت، فکر و عقل رو باید به کار بندازیم. این صحبت آقای میری رو هم گوش کنیم، سخن خوبه به نظر من، حالا شاید توش ضعفایی هم باشه. تو همین قم طرف اومده میگه من مشهد بچه‌مو شفا داده، امام رضا گفته بیام پیش شما. من عذرخواهی میکنم، من واقعا منو ببخشید، این بچه‌ها مخصوصا منو ببخشید، گفتم این غلطو جای دیگه نمیخوری یا گوه حاج آقا، گفتم امام رضا مگه نگفته بیا پیش من، گفته اینو بدونم بچه‌تم اینجا نمیاری یا برو دنبال زندگیت، جمع کن. این چه دکونیه؟ شما خواب میبینید هنوز واسه هر کسی خوشتون میاد ازش، بعد یارو میبره تو عرش، بعد نمیتونید بیاریدش پایین. 5 تا از این خوابا ببینی من خرم باورم میشه، بعد میرم اون بالاه، حالا میخوای بیاری پایین نمیخوای بگی اون که امام زمان گفته بری پیشش آدم بدیه؟ خوبه بیام سوارتون شم؟ خوشتون میاد؟ آقا اینا تاریخیه، این بدبخت مقصر نیست، این همیشه زیر دست بوده، همیشه ارباب داشته، اصلا نمیدونه بدون ارباب چجوری زندگی کنه. بله مطلب رو شنیدید. حالا وقتی میگم تغییرات پدید میاد باید این رو باور کنید. نگاه کنید آقای رسول جعفریان که قبلا معروف به حجت الاسلام رسول جعفریان بود و ایشون یکی از شخصیت هایی بود که به شدت سعی میکرد علیه تفکرات اهل سنت، به ویژه ابن تیمیه که تونسته بود کتاب منهاج الکرامه علامه هلی رو به اصطلاحاً به نقد بکشه و پاسخ بده در منهاج السنه بتازه. و حتی کتابی ایشون در مورد جنبش‌های ایران از سنه 1320 تا 57 نوشته، جزء کتابایی است که تو سازمان انقلاب اسلامی وجود داره، اسناد انقلاب اسلامی، که کتاب خیلی قطوری هم هست. من حتما پیشنهاد میکنم این کتاب رو بخونید که زحمت زیادی کشیده. خب حالا ایشون آقای دکتر رسول جعفریان استاد دانشگاه تاریخ، در اون کتاب جالبه که ایشون از شدت ناراحتی در پایان کتاب در بحث آقای برقی و آقای طباطبایی و آقای تونکابینی و سنگلجی خب مطالبی رو مختصر میاره و میگه خب آقای طباطبایی که نمیگه من اهل سنتم، آقای برقی هم معلوم نیست شد. البته برقی رسما اعلام کرد من اهل سنتم، این دیگه پیش خود منم این حرفو زد. آقای طباطبایی میگه آقا من مسلمانم، من بر آیین اسلام. البته برقی نمیگه من اهل سنتم که هرچی شما میگید درسته. بالاخره طرف عالم یه نظری رو قبول داره، یکی رو رد میکنه. یا که ما هم باید تنگ نظری رو کنار بذاریم، ما هم دوگیم بازی رو بذاریم کنار. من گفتم داستان تقلید و مذاهب رو معصوم دونستن امر ناپسندیه. یعنی که بگه من مذهبم حنفیه یعنی مذهب شافعی باطله، یکی بگه من شافعی ام یعنی حنبلی باطله، یکی بگه من حنبلی ام یعنی مالک و فلان باطل. نه،
علما و شخصیت‌ها که در این زمینه کار کردن، حجت و تشخیص الی الله و رسوله هست. تموم شد رفت. و اینی که الان بشر داره به این سمت میره. گفتم عقل، فطرت، آگاهی دنبال حقیقته. بالاخره ضعف‌ها وجود داره. آیا مثلا اگر روافض یا این پیروان آخوندا میرن قبر پرستی شرک میکنن، آیا تو اهل سنت کسی این کار نمیکنه؟ میکنن. آیا بر قبر علمای اهل سنت نیومدن زیارت کرده بسازن؟ ساختن، داریم میبینیم. کار نادرستی، تعارف هم نیست توش. ولی امروز خب جامعه این تفکرات غالبا برمیگرده به همین کسانی که تحت عنوان روافض هستن و آخوندهای صفوی. اما داشتم میگفتم این آقای رسول جعفریان یکی از منتقدین شدید اهل سنت بود. آقا الا بالله هر چی میگن آخوندها اینه. ببین الان ایشون خود ایشون میگه آقا تاریخی که ما داریم خیلی چیزاش نادرسته. گوش کنید. قصه داریم، داستان میسازه. یه بخش زیادی از منابع مربوط به صدر اسلام، در رأسش مربوط به امیرالمومنین، حتی نسبت به خود سیره نبوی و نسبت به امام حسین و محمد ابن حنفیه و حمزه و عرض کنم که انواع اقسام آدما برسه تا شکل ایرانیش ابو مسلم. اینا داستانه و داستان صورت تاریخی به خودش گرفته. تمام اشکال اینه، یعنی داستان رو یک کسی ساخته. گفتن وقتی امام در نوفل نوشاتو بود، گاهی پای صحبتش فرانسوی‌ها اومدن میشستن. با یک کسی گفته بود تو چیزی میفهمی که میای اینجا میشینی؟ گفت والا من این حسش حس خوبیه و این عرض کنم که برای من خیلی عالی است. یکی از دوستان ما این رو تبدیل کرد به یه قصه. نوشت که بله یه داستانی چاپ شده. نوشت که یک خانواده فرانسوی بودن و یه بچه 15-16 ساله‌ای داشتن و این بچه مریض میشه و دکتر و دوا و درمان و این نمیشه. بعد یک روز اینا برمی‌دارن میبرن عرض کنم که پیش امام و شفا میگیره. ایشون گفت من داستان نوشتم و چاپ شد. مدتی بعد خبر دادن که توی مجله مؤسسه نشریات امام این رو به عنوان یه واقعه تاریخی که اتفاق افتاده توی پاریس نوشت. گفت حالا گفتیم آقا نه این نبوده، والا ما ساختیم اینو، خودمون که زنده ایم داستان رو ساختیم. گفت مدتی بعد یک کسی بر اساس یه فیلمنامه نوشته بود. بعد با ما تماس گرفت آقا میگن شما این رو به هر حال باید نظارت بکنید. بهش گفتم آقا بیا اینجا که من ببینم تو چی نوشتی. گفت این حس کرد که مثلا ممکنه ما از دستش بپاپیم فیلمنامه رو یه جایی بریم خودمون بسازیم. گفت نه آقا این اصلا یه اتفاق بوده افتاده، من چیکار به شما دارم؟ چه ربطی به شما داری؟ این اصلا منبع داره، فلان کتابم هست و این ماجرا هم رخ داده. و گفت الان من موندم که چه کارش کنم اینو. نه با هیچ زبونی نمیشه. به افراد گفت انیمیشنش هم ساخته شده فکر می‌کنم. یک کسی گفت من دیدم این رو. ببینید شما تو زمان ما یک آدمای یه قصه‌ای می‌سازن. تیپ کار به اصطلاح عاطفی اینجوریه. خب روشن شد. البته ایشون میگه چون مسئله عاطفی و کنارش میخواد رد بشه، ولی واقعیت میگم ریزش این میگیره. ریزش اینه، تو این ریزش یعنی عجیبه. یعنی الان من کلیپ‌های زیادی رو آماده کردم، نمیدونم فرصت بشه یا نه. مثلا از آقای اردستانی هست، حتی میگه علما دیگه جایگاه خودشون رو بین مردم از دست دادن به خاطر اینکه پیرو حق نیستن. دوستان میگن وقت کمه، ولی خب بذارید این کلیپ رو هم ببینیم. توی مقداری حالا صحبت ایشون رو گوش میکنیم، چیکار کنیم؟ بنده خدا تو زندان حداقل یادی ازش کرده باشیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امروز از بردی ملبس میخوندم نکته ای را که گفته بود که جایگاه عالمان در طول تاریخ اسلام وقتی نگاه میکنیم بین موقعیت عالمان بین مردم امروز بهتر از همیشه تاریخ اسلام. خب من با این سخن بسیار مخالفم. واقعیت نه، عالمان موقعیت نگاه کنید این طولانیه. من اینجا 2 تا سوال مطرح شده، بذارید سوالات بینندگان رو بگم، وگرنه من مطلبی از شیخ فضلالله از لبنان دارم، مطلبی از آقای کمال حیدری دارم و نمونه های دیگری که الان خب در این وقت محدود ما نمیتونیم بهش بپردازیم، حالا در وقت خودش. اما بذار به این سوالات بینندگان اشاره بکنیم که حقشون پایمال نشه. دوست اینجا اشاره کرده، بیننده مبنی بر این که آقا این اینجا رو نگاه بکنم اگر چیزی بود، میگه که این کسایی که از افغانستان، هندوستان و پاکستان آوردن از مرز با چه سازوکاری میخوان برگردن؟ حدود 15 میلیون نفر رو دارن میارن. نه ارقام این مقداری
آوردن هزاران نفر، ده ها هزار نفر، ولی اینجوری نیست. میارن هزینه ای که عجیب ملت میکنن و خب مطمئن باشید که اینا دارن پاسخش خواهند داد و مردم هم مقصرن. به خاطر گفتم عدم آگاهی این اتفاق رو آورده. من براش خنده فرستادم، دیدم شاید وقت نشه، میگه چرا اینجوری جواب دادی؟ حالا اگه پای تلویزیون میباشی حرفا میفهمیم. خندم گرفته واقعا. این چون نیا کنید هر کی ظلم بکنه فکر نکنید که تمام میشه. اینا قدرت دارن، فعلا دارن ظلم میکنن، صدای همه رو هم بریدن، ولی به وقتش خداوند همه تغییرات ایجاد میکنه. همینجوری گفتم دیگه، الان داره بنیاد فکری اینها به هم ریخته. بنیاد که ریختن، ستونهاشون به هم ریخته. واقعا من نگاه میکردم توی این تشریفات خامنه، این آیت الله مایت الله هاشون نبودن، فقط دیدم قالیباف هست و پزشکیان هست و اسمش کیه، اژه‌ای و مطرح. اینکه خمینی میگفت راه قدس از کربلا میگذره، میگه در این مورد به دستور انگلیس این منطقه رو به خاک خون کشیدن. خب میگه خب خودت میشنوی صحبت رو، خب خوبه، خدا خیرت بده. اینجا میگه با سلام خسته نباشید جناب بهرام، خواهشاً تعداد برنامه‌هاتون رو در طول هفته بیشتر بکنید. بنده احساس میکنم لازم است حداقل یک برنامه بیشتر روی ایر برید. خب من که دوست دارم، یعنی حالا برنامه‌های سیمای صحابه مدتی تعطیل شده بود به خاطر حالت روحی جسمی خوبی که نداشتم، شروع کردم. امید خدا بیاد برنامه سیمای صحابه انشالله دیگه بتونیم بخش‌های مقتل و شهادت حضرت عثمان رو تموم بکنیم، دیگه میرسیم وارد بخش حضرت علی میشیم. تا به نظرم خوبه که حداقل شیعیان هم ببینن یا مردم ایران که دیدگاه ما نسبت به حضرت علی چیه. بیننده گفته سلام استاد احراری، این آخوندا تو این سالا در حکومت بودن، با همین روش تبلیغ میکردن و تو ذهن اینها از کودکی میخوندن. الان بچه یک مسلمان باید در 7 سالگی نماز بخونه و بهش نماز خوندن آموزش بدن، ولی بچهای مشرکان کافران به دین اسلام و خدا فحاشی رو بهشون یاد میدن. نمونهش الان شده مداحان که میرقصند و فحاشی میکنند و خود مردم قضاوت کنن. مظلومترین قشر جامعه ایران اهل سنت هم سرکوب میشن، هم در فقر زندگی میکنن، هرچی امکانات هست، هرچی صیغه و خمس هست فساد اونها انجام میدن. این وسط اهل سنت سرکوب میشه. خب پیام این بیننده رو هم خوندیم. این بیننده هم اشاره میکنه که به اینکه از نظر شرعی کسانی که از اهل سنت اموال و دارایی خودشون رو برای تبلیغ شاهزاده رضا پهلوی خرج میکنن چگونه است؟ آیا درسته اموال و صدقات و زکات خودشون رو به ایشون بدن و برای تبلیغ و حمایت از ایشون این کار بشه یا نه؟ نگاه کنید عزیزان، یه مسلمان، من کاری به رضا پهلوی و دیگران ندارم، هر کسی دیگه، یه مسلمان فی اموالهم حق و معلوم للسائل و المحروم. زکات بودجه هاش مشخصه، یعنی به چه کسانی در بعد داده بشه. 8 صنفه. تو این 8 صنف ستمگر شاملش نمیشه، آدم فاسد شاملش نمیشه، دین ستیز شاملش نمیشه. یه بحثی از مؤلفات القلوب که اونم برای اینکه الفت قلب پیش بیاد، اونم بعد از علما بعدها و صحابه گفتن حالا دیگه مسلمان ها عزت گرفتن، اون لازم نیست. یکی از فتاوای حضرت عمر هست. در بحث انفاق هم همینجوری. حالا یک کسی و بعد مال و دارایی که شما دارید امانت الهی دستتون، این مال صحت، این امانت الهیه. امانت الهی رو اگر در جایی دادید که معصیت و نافرمانی الله بود، در جایی دادید که خشم الله در اون باشه، هر چی میخواد باشه، چه داستان رضا پهلوی میخواد باشه، چه داستان نتانیاهو، چه داستان هر کسی دیگه، این پول رو دادید در اونجا، بدونید که مورد خشم الله رب العالمین قرار خواهید گرفت و باید پاسخ بدید، چرا که شما شریک شدید در اون ستمگران و فاسدان و فاسقانی که در این زمینه هستن. تا فرصت دیگه و برنامه دیگه، خدایا رو نگهدارتون باشه.